یه خواهشی دارم. بفرمایید. اونم اینه که من یه هدیه‌ای دارم، قراره با یه نامه‌ایه قراره بدم به حضرت آقا. شماها یکی از این داوران هر کدوم دوست داره، ببینم کدوم دوست داره این هدیه منو برسونه به حضرت آقا. من قول میدم. دوست داره یا میرسونه؟ میرسونم. زحمته. قول میدم حتما اینو برسونم. حتما برسونم. حتما. نمیگی چی توشه؟ نه دیگه یه چیز خصوصی. ولی من دیدم یه نامه هم باش بود که البته الان آماده نیست. کجاست؟ نامه داخل پاکته، نگران نباش، همینجاست. خب میخوای بخونیش؟ خیلی خصوصی آخه خصوصی نوشتی؟ خیلی خصوصیه. حالا میل خودت. میگه ازتون میپرسم بخونم یا نه؟ بخون. حالا خصوصی اصلا دیگه به هر حال. خب سلام ای رهبر عزیزم، من عطیه عزیزه هستم، حافظ کل قرآن کلاس سوم از استان خراسان جنوبی شهر حاجی آباد. من شما را خیلی دوست دارم. من چادرم را خیلی زیاد دوست دارم، چون امانت و یادگار حضرت زهرا سلام الله علیها و وصیت تمام شهدا به ما دختران و زنان است و به همین دلیل آن را به شما هدیه می دهم. از پیش از دبستان نماز می خواندم و اکنون نیز نماز می خوانم و روزه هم می گیرم. من خیلی دوست دارم شما را از نزدیک ببینم و برایتان قرآن بخوانم. من اندازه یک دنیا شما را دوست دارم. من اگر دنیا را به من بدهند ولی شما را از من بگیرند، من دنیا را هم با شما عوض نمی کنم. من علاوه بر حفظ قرآن تفسیر ترجمه مفاهیم و شأن نزول آیات را نیز با حول و قوه الهی و با کمک و لطف قرآن و اهل بیت علیهم السلام میدانم و حفظ کردم. من با کمک خدا و با لطف قرآن و اهل بیت علیهم السلام قبل از دبستان قرآن می‌خواندم، چون خواندم و نوشتم و می‌دانستم و می‌توانستم بخوانم و بنویسم و شروع به حفظ آن کردم و در سن 6 سالگی حفظ آن را تمام کردم و همچنین در همان زمان صوت آن را گوش می‌دادم. من خواهشی دارم و آن اینکه برایم دعا کنید تا در قرآن و کارهای قرآنی خود موفق باشم. من می‌خواهم که آنقدر درس بخوانم تا اینکه در آینده فردی مفید و مهم برای کشورم بشوم. ممنون.